بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد وعلى آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الى یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون بپردازیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که برنامه‌مون انشاءالله با اولین سوال که میفرمایند در خارج از کشور مشغول تحصیل هستم و روزهای جمعه به علت حالا کوچک بودن مسجد نمازگزاران 2 بار نماز میخونند، یعنی نماز جمعه 2 بار برپا میشه در مسجد. آیا این جایز هست یا نه؟ و ضمناً اینکه گروه اول قبل از اذان ظهر خطبه رو به هر حال شروع میکنند، آیا این درست هست یا نه؟ اگر جواب بدید ممنون میشم. خب مشخصه سوالشون درباره اینه که در یک مسجد 2 بار ظاهرا میخواد بگه نماز جمعه برپا میشه و علتش هم همون عدم حالا گنجایش مسجد هست برای نمازگزاران تعدادشون زیادتر از وسع مسجد هست. اینجاست که بالاجبار اینها ظاهراً 2 بار نماز میخونند و نماز جمعه برپا میکنند. گروه میان میخونند میرن، گروه دوم میاد و این هست. اصل اینه که نماز جمعه در اصل در یک مکان و در یک مسجد که همه نمازگزاران رو جا داشته باشه اونجا نماز بخونن. اگر به علتی مثلا به علت حالا ضیق مساحت، کوچک بودن مسجد، دور بودن راه و وجود مشاکلی و عدم قدرت حضور نمازگزاران در یک مسجد باعث بشه که حالا نتونن حضور پیدا کنن در یک جمعه در یک مسجد، اینجاست که فقها بر این هستن که مساجد دیگه که نماز جماعت برپا میشه درش نماز جمعه خوند در یک شهر. در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله و همچنین در زمان خلفای راشدین در مدینه منوره فقط یک مسجد بوده که نماز جمعه میخوندن. البته خب هر وقتی که مشاهده میشد مسجد گنجایش مصلین نمازگزاران رو نداره، اون رو توسعه میدادن تا زمانی که میدونید الان که توسعهش در چه حد هست. اینجاست که بر حسب ضرورت مسجد توسعه میدادن. خب الان در هر شهر نمیشه این کار کرد. این به خاطر فضیلتی است که مسجد داره و به خاطر اینکه فضیلتی است که نمازگزاران میخوان داشته باشن. حالا و امکان این که به هر حال مساحت رو زیادتر کنند و خرید و فروش زمین ها رو به هر حال برای مسجد باشه بوده، اما در بقیه شهرها احتمالاً اینطور نشه. اینجاست که فقها اجازه دادن در یک شهر اگر مسجد گنجایش افراد رو نداشته باشه، علتهای دیگری داشته باشه که مردم نتونن در یک مسجد حضور پیدا کنن، در مساجد دیگه نماز جمعه برپا کنند. حالا و هیچ فرقی نمیکنه که حالا یکی از مسجدها که کوچکتر باشه مثلا حالا زودتر خطبه شروع کنه یا بعدتر خطبه شروع کنه یا اینکه زودتر نماز ببندن یا این کمتر، نه، همه در اصل به یک مسجد به حساب میان برای یک شهر. اینجاست که نمیگیم که حالا اولویت و افضلیت نماز با کسانی است که مسجدشون بزرگتره یا قدیمتره یا اینکه برای زودتر نماز ببندن، نه. فقها بر این هستند که همه در ثواب یکسان خواهند بود. حالا با اینکه پس با رأی علما که جایز دونستند در یک شهر چند مسجد و مساجد متعدد باشه برای روز جمعه، آیا بر اساس این میشه که در یک مسجد 2 بار نماز خوند یا نه؟ این بعض فقها بازم به هر حال به 2 گروه میشه گفت که تقسیم شدن. جمهور بر اینن که و همچنین رأی به هر حال خیلی از فقهای امروزی ما در ازهر شریف اینه که میشه
در یک مسجد 2 بار نماز خوند و نه اینکه خود افراد نماز را اعاده میکنن، چنانچه در سوال مطرح شده اینکه یک گروهی نماز میخونن، حالا بنا به علت عدم به هر حال وسع مسجد بالاجبار باید گروه دوم بخونن و این اولاتر از میشه گفت که شاید اولاتر از این باشه که مسجد دیگه باشه اصلا، یا اینکه بگیم اصلا تفاوتی با این نداره که یک مسجد دیگه در جای نماز در جای دیگه دارن نماز میخونن، تفاوتی نداره و هیچ دلیلی ما نداریم که اون رو نهی کنیم. بله، اعاده یک نماز برای یک فرد، یعنی یک وعده 2 بار خوندن یک نماز بدون این که حالا وجهی داشته باشه، عذر شرعی داشته باشه، این جایز نیست. مثلا ببینید من و شما نمیتونیم نماز ظهری که خوندیم حالا بخوایم یه بار دیگه تکرار کنیم، اونم مگر اینکه جماعتی باشه برای کسب ثواب جماعت. این فقها اجازه دادن، اما گفتنم که این نماز تطوع یا سنت حساب بشه براش. اما اینکه شاید فکر کنه که این نماز اولین درست نباشه بخواد اعاده کنه، چنون چیزی وجود نداره و این صحیح نیست که یک فرض 2 بار خونده بشه. اما اگر افرادها متفاوتن، افرادها خوندن و رفتن، گروه دیگری اومدن و میدونید که نمیشه گفت که نماز جمعه برای اون کسانی است که اول اومدن و دیگران حق ندارن بخونن، نه خیر، هیچ کدام بر دیگری اولاتر نیست برای این نماز. پس اجازه دادن که در یک مسجد بشه 2 بار نماز خوند و معنی نداره، هرچند که بعضی از فقهای حنابله رحمهم الله باز این رو منع کردن، بلکه اما اجازه دادن در مساجد دیگه خونده بشه. اما به هر حال تا زمانی که ما دلیل داریم و که نماز جمعه متعدد باشه در مساجد دیگه، خب دلیلی وجود نداره که منع بشه در یک مسجد، والله اعلم. اما قسمت دوم این سال که آیا قبل از وقت ظهر میشه نماز رو خطبه شروع کرد برای نماز جمعه؟ در یک از ایشون فرمودن برای اینکه گروه دوم به هر حال زیاد تأخیر نشه براشون، گروه اول خطبه رو زود از وقت شروع میکنن. این باز درش خلاف هست. جمهور فقها بر اینن که وقت نماز جمعه درست همون وقت نماز ظهره، یعنی با کج شدن خورشید از وسط آسمان به طرف غرب، یعنی اول وقت اذان ظهر دیگه، وقتی که اذان ظهر شروع بشه همون وقت نماز جمعه هست که خطبه میبایستی شروع بشه. اما قبل از اون فقها بر اینن که منعقد نمیشه و درست نیست، مثل که فرض قبل از وقتش، قبل از موعد اصلی خودش میخوای بخونی. این رأی جمهور فقهاست که جایز نمیدونن و درست نیست. اما بازم در مقابل ایشون بعضی از فقهای حنابله هستن که اجازه دادن و گفتن وقت نماز جمعه همانند نماز عید از به هر حال بعد از بال آمدن خورشید نماز وقتش شروع شده، اما اولویت و افضلتر اینی که در وقت ظهر خونده بشه. پس اول وقتش نیست، نه این است که اول ظهر باشه، بلکه قبل از اون هست و اگر کسی خطبه رو شروع کنه قبل از نماز ظهر درسته، نمازش درسته. و اینم از لطفی است که به هر حال به ما امت اسلامی شده که حالا اگر جایی به علتی چنانچه برادرمون ذکر کردن در این سوالشون قبل از موعد، قبل از اذان ظهر خطبه رو شروع کردن یا نماز رو بستن، بگیم که بنا به رأی این دسته از علما و عده از علما نمازشون چیه؟ درست هست و صحیح هست و جایز هست. پس نمیگیم که حالا مطلقاً جایز نیست و مرتکب به هر حال کار درستی نشدن، نه خیر، چنانچه بر اساس این فتوا این نمازشون درسته. خصوصا اگر که علت وجود داشته باشه، مثل این که حالا برادرمون فرمودن مسجد گنجایش نداره و اگر قرار بشه بعد از اذان عمل به هر حال نماز خطبه شروع بشه، نماز گروه بعد طبعا وقتشون دیر خواهد شد و اینکه از کار میمونن و مسائل دیگه. خب در این صورت بگیم که جایزه که به این فتوا عمل بشه و این کار صورت بگیره. والله اعلم. در حال زیاد طولانی نکنیم و بریم به سوالات بعدی که به هر حال مطرح شده. سوال دومشون اینه که باز یک سوال درباره خود نماز هست، درباره وضو، که
میگه که اگر کسی با نمازی خونده باشه، یعنی مطمئن باشه که وضو داره، نماز خونده باشه، اما برای نماز بعدی که فکر کنیم مثلا اگر عشا باشه، نماز مغرب خونده حالا عشا باشه، ایشون مطمئن نباشن، متردد باشن، شک داشته باشن که آیا نماز وضوش باطل شده یا نه، این میتونه با این وضو نماز بخونه. حالا اگر با این وضع نماز خون، نمازش درسته. با این وضع یعنی میخواد بگه که در حالت شک هست که آیا وضوش باطل شده یا نه. ببینید شما مطمئن هستید که نماز مغربتون رو خوندین و وضو داشتین، وضو کردین، وضو گرفتین و این وضو بوده و الان که میخواید نماز بخونید مطمئن نیستین که آیا وضو باطل شده یا وضو باطل نشده. حالا به عنوان مثال دست انسان دستش به دست خانمش به حال رسیده، طبق مذهب شافعی میخوام بگم، عرض کنم که آیا وضوش باطل شده یا نه. به هر حال ایشون متردد هستن، شک دارن، یقین ندارن در این باره. حالا میتونه نماز عشاشو بخونه؟ بگیم که بله میتونه نماز عشاشو بخونه، زیرا که یک قاعده اصلی هست و اون این که الیقین لا یزول بالشک، یعنی این که کسی وقتی در یک امر متیقن باشه، حالا شک و تردیدی که براش میاد این دی اثری نداره، زیرا که شما مطمئن هستین وضو داشتین، آخه وضوتون باطل نشده، این هم مطمئن هستین وضو باطل نشده، اما الان متردد هستین شاید شده باشه شاید هم نه. پس اون که اصل هست ما بهش اعتماد میکنیم و اون مقبوله و اون مورد اعتماد هست. پس این که وضو هست، باطل نشده، نمازتون کاملا درسته و میشه با اون نماز، با اون وضو نماز عشاتون رو بخونید و همچنین نمازهای سنت و هیچ ترددی هم نکنید. و اینکه شما این تردد داشتید نمازتون صحیح هست، بله شما شک در نماز ندارید که حالا نمازتون مثلا تکبیرات الاحرام گفتین یا نگفتین، شما شک دارین در اون چیزی که نمازتون بر اون بنا شده و اون وضو هست و وضو هم شما داشتین ولو اینکه تردد کنید. پس اینجاست که الیقین لا یزول بالشک، یقین با شک و تردیدی که میاد چیه؟ به هر حال برطرف نمیشه. سوال دوم ما این که برادر باز یا خواهر میپرسن که آیا در قربانی سن حیوان آیا واجب است که درش مراعات بشه یا نه؟ مثلا آیا حتما باید مثلا گاو 2 ساله باشه؟ اگر 2 سال نداشته باشه ولی خب گوشتی بیشتری داشته باشه از اون که شاید 2 سال کامل داشته باشه چی؟ بازم جایز نیست؟ و آیا این شروط در عقیقه هم همینطور هست؟ بله سوالشون مشخصه که در انسان و زمان میخواد عقیقه بده، عقیقه فرزندانش رو بده یا اینکه میخواد عقیقه قربانی رو بده، آیا هر حیوانی رو میتونه بده یا اینکه شرایط خاصی داره خیلی؟ و یک از شرایطاش همون که الان برادرمون ذکر کردن که آیا سن میبایست سن معتبری باشه و یا سن مشخصی هست؟ میگیم که بله، در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که لا تذبحوا الا مسنه الا ان يعصر عليكم فتذبحوا جذعه من الضأن او كما قال صلی الله علیه و آله. در حدیث صحیح است امام مسلم روایت کرده و دیگر سنن که فرمودند در عقیقه و در اینها معذرت میخوام در قربانی ذبح نمیشه مگر حیوانی که به حساب مسنه باشه، یعنی سن داشته باشه، و اگر پیدا نشد حالا یک گوسفند که دندان کنده باشه که گفتن عمرش از 6 ماه دارن. ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله مبحث رو کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شد که اینکه سن حیوان در قربانی کردن و عقیقه دادن آیا لازم است که معین باشه یا نه؟ گفتیم که در حدیثی است که رسول الله میفرماید کسی قربانی نکنه مگر اینکه حیوان مسنه باشه و همچنین اگر نتونستید یک حیوان گوسفند، فقط گوسفند مشخص شده معین شده، گوسفند دندان کنده که فقها گفتن از 6 ماهگی این اعتبار هست و این درسته. و
همچنین در جای دیگه باز احادیثی هست که سن رو معین میکنه و امام نووی و دیگر علما میفرمایند که مسنه یعنی حالا الثانیه، یعنی اون که حیواناتی که حالا سن سال داشته باشن یا 2 سال باشن، از حالا از گوسفند و بز و گاو در نظر گرفتن. البته که وقتی که سن معین باشه، حدیث اینطور گفته باشه، این اتفاق است بین علما که از این کمتر در قربانی درست نیست. ببینید در قربانی کردن 2 چیز شرط هست. اولا این که نوع حیوانی که انسان میخواد قربانی کنه یا عقیقه بده، حتما نوع خاصی است که ذکر کردن من از جمله شتر باشه یا گاو باشه، گوسفند باشه و بز و اینا اهلی باشن. حالا فکر کنید که اگر کسی بز کوهی داشته باشه بخواد ذبح کنه برای قربانی، برای تقرب، طبعا ازش پذیرفته نیست، بلکه میبایستی اهل باشه. پس نوع حیوان هست که معین هست که در این اقسام میبایستی قربانی صورت بگیره و یا عقیقه فرزند. و همچنین شرط دومش اینه که سن و سالش مراعات باشه، هرچند که شرایط دیگر داره، معیوب نباشه اینها. و شرط پس سنش گفتن این که مسنه باشه و مسنه در شتر گفتن 5 سال به کامل داشته باشه، یعنی در 6 شروع شده باشه سال 6مش. و در گاو و بز گفتن که 2 ساله باشه. البته در مذهب شافعی هست بز، در مذاهب دیگر 1 ساله هست که اعتبار میتونه داشته باشه. و گوسفند در مذهب شافعی طبعا 1 سال تمام میبایستی داشته باشه، اما در نزد بقیه علما بر این هستن که از 6 ماهه و گفتن اگر 6 ماه داشته باشه میشه که در قربانی ازش استفاده کرد. این هست که سن لازم هست. در یک حدیثی است که از البراء بن عازب رضی الله عنه میفرماید که داییم گوسفندی رو قربانی کرده بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم، قبل از نماز بود البته، و رسول الله فرمودن که این قربانی به حساب نمیاد، بلکه گوشتش میتونید مصرف کنید، حلال هست که بخورید، و اما نه به عنوان قربانی، به عنوان یک صدقه. فایشون میخواستن قربانی بدن، گفتن که یا رسول الله من به هر حال یک گوسفندی دارم که حالا سال کامل نداره، یعنی کوچکتر هست، بین 6 تا 1 سال هست، آیا من میتونم اون رو قربانی کنم؟ رسول الله فرمودن که این خاص برای شماست، در اینجا و برای کسی دیگه جایز نیست، یعنی استثناء قائل شدن، زیرا که حالا یک حیوانی رو سر بریده بود و میخواست که حالا اعاده کنه دیگه، زیرا که اون قبول نبود، زیرا قبل از وقت شروع کرده بود. اینجا بود که سن رو معین کردن، فرمودن که یعنی در این سن سال فقط برای شما درست است، نه برای کسی دیگه. و پس سن حتما شرط هست، چنانچه برادرمان فرموده بودن، و کمتر از اون طبعا جایز نیست و حتما میبایستی در سن معینی باشه. پس در عقیقه هم همینطور، عقیقه برای فرزند انسان میخواد بده، همون شرایطی رو گفتن علما و فقها که برای گوسفند در قربانی کردن مد نظر لازم است که گرفته بشه، و شرایط بیشتر از این نداره و از اون هم طبعا کمتر نباشه. هرچند بعضی از علما گفتن حالا عقیقه فرق میکنه، اما جمهور علما بر اینن که همون شرایط رو میداشته باشه، معیوب حتما نباشه که حالا زیاد ضعیف باشه، مریض باشه، به هر حال پیر شده باشه و که نتونه به گله برسه. همین اینا شرایطی است که در این امور میبایستی مراعات بشه و بعد از این طبعا حالا اگه سنش درست باشه و معیوب نباشه مانعی نداره و میشه قربانی کرد. تقسیم گوشتش که حالا اگه بخوایم اینا هم به هر حال اضافی بر سوال بگیم که گفتن که حالا به 3 قسمت کردن اولاتره و یک قسمت انسان برای خودش میذاره، یک قسمت به عنوان هدیه میده و یک یعنی افرادی که مستحق زکات نیستن میخوان بهش بدین، همسایتون هست، خویشاوند هست، میتونید بهش بدین، هرچند مستحق زکات هم نباشه، به این باب هدیه. و کسانی که و قسمت دومش یعنی 1/3 دیگرش هم میتونید که انسان در افرادهایی که مستحق هستن، فقیر هستن، مساکین هستن، به اینها داد.
و این شاید بگیم اولاترین حالا نحوه تقسیم گوشت هست. و الا بعضی از علما گفتن که انسان اگر میتونه همش هم برداره یک مقدار خیلی کمی توزیع کنه، میتونه نصفش برداره مقداری باز نصف دیگرش توزیع کنه و به هر حال یعنی حدی نیست که شریعت گفته باشه بیش از این برای شما حرام هست، یعنی چیزی نیست، یا اینکه واجب هست برای این تا این حد باشه. نه، چنین چیزی نیومده و وارد نشده. سوال بعدی ما اینه که اگر زنی غسل برایش واجب باشه و قبل از حالا به جا آوردن غسل عادات ماهیانه براش پیش بیاد، آیا این غسل جنابت میبایستی انجام بده یا اینکه صبر کنین تا بعد از عادات ماهیانه پایان بیاید؟ خب سوالشون مشخصه. به نظرم این که اگر که موجبات غسل متعدد باشه و علت وجود داشته باشه، آیا میتونه اون غسل اول که موجبش چیزی دیگری هست مثلا بیجا بیاره؟ حالا یک خانمی چنانچه سوال شده براش عادت ماهیانه پیش اومده و طبعا تا زمان قطع عادت ماهیانه نمیتونه غسل بزنه دیگه، و قبل از اون غسل حالا جنابت مقاربت هرچی میخواد باشه حالا براش واجب بوده و این غسل نزده. الان حکم چیه هست؟ آیا واجب است که غسل بزنه و بازم منتظر باشه برای غسل بعدی یا اینکه میبایستی صبر کنه با هم بزنه؟ ببینید غسل در اصل همون برطرف کردن موانع عبادات هست، یعنی انسان یک تطهر میکنه، خودشو پاک میکنه، میشوره که اون موانع معنوی و شرعی که وجود داره از بین ببره و بتونه عباداتش رو به جا بیاره. کسی احتلام شده و طبعا اصل اینه که واجب اینه که بره غسل بزنه دیگه تا اینکه بتونه به قرائت قرآن بپردازه، به نمازاشو بپردازه و به عباداتی که حالا طهارت لازم داره. حالا این خانم میبایستی چه کار کنه؟ اگر با غسل زدن اون موانع برطرف نشه، پس فایده ای از انجام دادن اون انسان حاصل نمیکنه و چیزی به دست نمیاره. اینجاست که پس نمیگیم در حقش این واجب هست که الان غسل بزنه. پس کسی که حالا همین خانمی که عادات ماهیانه داشته باشه و غسلی غیر از اون هم براش واجب باشه، اون غسل اولی رو بخواد به جا بیاره براش ارزشی نداره، زیرا که نمیتونه هیچ عبادتی انجام بده با اون. و زمانی که حالا موجبات متعدد باشه و بخواد یک بار به هر حال موجب رو برطرف کنه، تمام اون موجبات دیگه درش جا میگیره و با همون یک بار کارش درست میشه. مثلا ببینید کسی حالا غسل مقاربت براش واجب هست و قبل از اونم شاید میگیم حالا حالات احتلام بهش دست داده باشه، یعنی ببینید مثل این که دو بار غسل براش واجب میشه دیگه، یک فردی حالا بخواد میخواد غسل بزنه، با یک غسل زدن تموم شد کارش درست دیگه. هر دو موجب ها از بین رفته، هر دو علت ها، هر دو موانع شرعی از بین رفته با یک غسل زدن. حالا یاد داشته باشه یاد نداشته باشه، این که میدونه میخواد غسل فرد بزنه، میدونه میبایستی رفع حدث کنه، این کافی هست براش. پس یک بار غسل زدن براش کافی هست. و همچنین این خواهری که حالا در ظاهر دو تا غسل براش واجب هست، بعد از انقطاع حیض یا همون عادات ماهیانه ایشون میتونن غسل رو به جا بیارن، هر دو براش حساب میشه، هر دو موانع براش از بین رفته، میتونه با این غسل چیکار کنه؟ عبادات خودشو پیشی بگیره و میتونه عباداتش انجام بده و لازم نیست که حالا دو بار غسل بزنه. آیا قبل از اون غسل بزنه؟ نه، مانی اگر زد مانی نداره، گناهی نکرده، اما اثری نداره این غسلش. اگر از زمان عادت ماهیانه غسل واجبم بزنه اثری نداره، نمیتونه نماز بخونه، نمیتونه قرآن بخونه و براش جایز چیزی رو جایز نمیکنه براش. اینجاست که لازم نمیدونن علما و فقها که حالا یه بار دیگه چیکار کنه، بخواد غسل بزنه، صبر میکنه تا زمان انقطاع عادت ماهیانه و سپس شروع میکنه. سوال مهمی است که یکی از حالا خواهران فکر کنم پرسیده که اگر کسی در زمان عقد نکاح یعنی قبل از عروسی فوت کنه، آیا همسرش از اون میراث میبره؟
و آیا عده‌ای هم داره یا نه. خب مشخصه حالا عقد کردن 2 نفر، اما در زمان عقد یکی از اونها فوت میکنه، آیا دیگری از اون چیزی به ارث میبره یا نه؟ و آیا اون خانم اگر مرد فوت کرده باشه اون خانم عده داره یا عده نداره؟ و این سوالاتی است که طبعا میدونید که با به هر حال جاری کردن عقد شرعی و صحیح نکاح به هر حال احکامی بر آن مترتب میشه، مثل حالا محرمیت، مثل ارث و میراث، مثل صداق یعنی مهریه و همه اینها بر آن چیه مترتب میشه بر این عقد صحیحی که جاری شده و شرط و شروطش کامل بوده. حالا سوال اینجاست که هنوزا به هر حال عروسی نکردن، جمع نشدن، مقاربتی صورت نگرفته، آیا ارث براشون در بین اینها هست یا نه؟ فقها اتفاق دارن که این خانم ایشون به حساب میان، اون مرد و همچنین همسر ایشون به خانم به حساب میان. حالا در این زمان اگر یکی از اونها فوت کنه دیگری ازش ارث میبره و ارث خواهد داشت، و اگر مرد فوت کرده باشه زن حتما بر آن عده هست و عده متوفا میبایستی بنشینه و همچنین صداقش یا مهرش براش ثابت هست، زیرا که موانع از طرف زن نبوده، به هر حال این واقع شده و این هست و مهرش همچنین علما اجازه دادن که ببره. به هر حال این بر این هستن که ارث وجود داره و ارث ازش خواهد برد. خداوند در میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد. اگر اونها فرزندی نداشته باشن، خانماتون اگر فوت کنن، شما نصف مال اونها را خواهید برد، نصف مال اونها به ارث میبرین شما. و همچنین ولهن الربع مما ترکتم ان لم یکن لکم ولد. خداوند میفرماید که و همچنین اگر شما فوت کنید اونها 1/4 مالتون رو خواهند برد اگر شما فرزندی نداشته باشین. یعنی کلمه ازواج رو به کار برده این عام هست، نفرموده در اینجا که چیه حالا قبل از به هر حال عروسی و مقاربت باشه یا بعد از آن باشه، نه. پس بنابراین در زمان بعد از به هر حال جاری شدن صیغه عقد شرعی ایشون زن رسمی ایشون به حساب میان، هرچند که عرفاً هنوز حالا جمع نشدن، اما شرعاً اینها ازدواجشون صحیح هست و از هم دیگه ارث خواهند برد. و اما عده بازم ببینید اگرم مقاربت صورت نگرفته باشه و ظاهراً ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این مطلب رو کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که برنامه رو دنبال میکنید و با ما هستین. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و سوال مهمی هم بود، و آن این که در زمان حالا عقد شرعی و قبل از ازدواج و قبل از عروسی، منظورم از ازدواج یعنی عروسی هست، و قبل از مقاربت اگر یکی از اینها فوت کنه آیا از دیگر ارث خواهند برد؟ گفتیم که بله. رسیدیم به مطلب به عده که اگر شوهر فوت کرده باشه آیا زنی که هنوز به هر حال عروسی نکردن اون دختر باز عده داره یا عده نداره؟ جمهور علما یا بلکه بگیم اتفاق علما بر این هست که عده داره. حالا شاید بگم بعضی از فقهای مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله طبعا حالا موافقت نکردن، اما اکثر فقها و مذاهب اسلامی بر اینن که عده وجود داره، زیرا که خداوند در قرآن میفرماید که والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 4 اشهر و 10. اونهایی که از شما فوت میکنند و خانم هاشون رو به جا میذارن، اونها عده براشون هست که 4 ماه و 10 روز عده بنشینن. حالا این
در قرآن نیومده. فرمودن که حالا کسانی که فوت میکنن از شما خانماشون رو به جا میذارن. حالا این معنیش ازدواج کرده باشه یا نکرده باشه، اول مهم این که شرعاً زنش باشه. شرعاً وقتی که انسان عقد کنه زنش هست و هیچ. اگر در این زمان هم همخوابه صورت بگیره کسی نگفته این نعوذ بالله زنا کرده، نه خیر، خانم خودش هست، اما عرفاً کار درستی انجام نداده، زیرا که این خلاف عرف انجام داده، اما شرعاً گناهی نداشته و گناهی نداره. پس ایشون در این زمان عده دارن بنا به نص این آیه. حالا این به هر حال بعد از مقاربت باشه یا بعد از مقاربت مانعی نداره. میدونید که عده ما عده طلاق داریم، عده به هر حال وفات هم داریم، اما در طلاق اونجا مطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. مطلقات اونایی که طلاق میگیرن، طلاق واقع میشه، هر دو حی هستن، زنده هستن، اما طلاق براشون ایجاد میشه، اون میگه ثلاثه قروء هست، سپاکی بعد از عادات ماهیانه. اما والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا، اونایی که فوت میکنن از شما خانماشون رو به جا میذارن، یتربصن بانفسهن 4 اشهر و 10. اونا چیه؟ اونا 4 ماه 10 روزه. حالا کاری به اسرار حکمت و اسب اینا نداریم، اما اصل اینه که پس عدت متوفا اینه که 4 ماه و 10 روز باشه و این آقا هم که فوت کرده ولو در زمان عقد باشه، پس عده خانم عده میگیره و عده داره. اما اون آیه‌ای که خداوند میفرماد یا ایها الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عده، اینم در مورد طلاق هست، نه در مورد وفات. نص آیه اینه که طلقتموهن ثم طلقتموهن من قبل ما تمسوهن، من قبل ان تمسوهن، قبل از اینکه شما اونها لمس کنید، یعنی مقاربتی و جماعی صورت بپذیره. اینجا اگر شما اونها را طلاق دادید، لفظ طلاق به کار برده شده، پس این محصور هست در طلاق نه در وفات. پس وفات اگر صورت بپذیره، اگر وفات پیش بیاد، چی هست؟ این که حتما عده خواهد داشت و این رأی بگیم که اکثر فقهای امت هست. پس جایز است و مهر هم که خدمتتون عرض شد که بله درست هست و صحیح است. یک سوال دیگری هست که و اگر سوال کننده میفرماید اگر بازم در مورد خانماست که اگر زنی دائم الحیض باشه، یعنی یه نوع بیماری داشته باشه مثل سلسل بول و ندونه تا مدت، میگه که بیشتر از 1 ماه ایشون نماز نخوندن، الان باید چه کار کنه؟ اون نمازها رو قضا بکنه یا نه؟ خب نمیدونسته، فکر میکنه که به هر حال تا زمان که این پیش میاد، این علت برای انسان پیش میاد، دیگه نماز نداره. ببینید در خیلی از مناطق ها که حالا خصوصا در اهل روستا و اینا هستن و شاید حیا مانع از این بشه که براشون حالا پیش بیاد که بخواد سوال کنند و شاید نتونن اصلا سوال کنند حتی از نزدیکترین افرادشون، و این حالت میمونن در این حالت و نمازها متاسفانه قضا میشه یا اینکه خونده نمیشه. بگیم حالا مدتی شاید چنانچه سال آمده 1 ماه یا 2 ماه ازش گذشته هیچ نمازی نخونده و اینو بیماری است که انسان به هر حال راهکار داره که چطور عباداتش رو بخونه، اما ایشون در اثر حیا و در اثر به هر حال جهالت و اینها نادانی حکم این عمل رو ندونستن و این چیز رو و نمازش نخونده. حالا حکم چیست؟ آیا نمازش میبایستی قضا کنه یا اینکه حالا گذشته میگیم گذشته هست و از این به بعد راه درست انتخاب میکنه؟ علما باز در اینجا به 2 گروه هستن. ببینید، گروه اول اینه که حتما عبادت نمازی که گذشته میبایستی قضا کنه، زیرا که تقصیر از خودش بوده. اینطور نیست که حالا یک عذری براش پیش اومده و خودش هم شاید مقصر نبوده در اینجا، اما تقصیرش میگن که در این هست که ایشون میبایستی میپرسیدند و نپرسیدند و میبایستی حکم این رو به هر حال یاد میگرفتند و دنبالش نرفتند. پس به هر حال هیچ دلیلی بر اسقاط قضا نداره، این که فقط گناه نداره.
گناه نداره و میبایستی بجا بره. این رأی یکی به هر حال گروهی از علماست و فقهاست و از مذاهب اسلامی است که میگن که نمازش میبایستی خونده بشه، زیرا که مسلمان نباید به هر حال نمازی گذشته به سر و بدون علت شرعی نخونده باشه، باید حتما باشه، مگر حالا علتایی که وجود داره مثل نفاس و عادات ماهیانه. و اما گروه دیگه در مقابل اینها هستند که به هر حال این اختیار شیخ الاسلام ابن تیمیه هست و اختیار خیلی از مذاهب‌های اسلامی و من جمله حنابلة که گفتن از جهالت خودش و نادانی یک عذر شرعی هست و همه هم اتفاق دارن بر این امر. حالا ایشون هم بنا به نادانی که داشتن، بنا به جهالت به این احکامی که داشتن، حالا نماز نخونده، گناهی که نداره بله، و همچنین قضایی هم نخواهد داشت، پس قضا هم نداره. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. و همچنان که در حدیثی است از رسول الله صلی الله علیه و سلم که رفع عن امتی الخطأ و النسیان، رفع القلم عن ثلاث، هم بازم وجود داره، احادیثی وجود داره که خطا و نسیان، اشتباه بر امت گرفته نمیشه و یک علت هست و یک به حساب بگیم که سببی است در رفع گناه و اینکه پس ایشون ملزم به قضا نیستن، زیرا که ایشون جاهل بودن و نادان بودن در حکم این فعل، پس ایشون قضایی نداره. حال اگر که به هر حال موقعیت براش فراهم شد و میتونستن مثلا روزی یکی دو بار از نمازها رو قضا کنه و یاد داشت علامت که به هر حال علامت میگذاشت و اینا تا بتونه نمازش رو قضا کنه، فبیه و نعمه، چه بهتر دیگه. اتفاق ایشون عمل کردن به قول همه علما، مخالفتی نکردن و این بهتره. اما اگر که نمیتونن، وقتشو ندارن، تواناییشو نداره، این دیگه خودش باز عذر هست و مانعی نداره که نمازشو قضا نکنه، زیرا که را جاهل بوده دی. آیا گوشت قربانی یا عقیقه میتونیم ما به کافر بدیم؟ بله میدونیم. ما قبل از این هم گفتیم، در یک از سوالات گفتیم که یک قسمتی از اقسام این گوشت ها ما به عنوان هدیه میدیم و لازم نیست که انسان هدیه حتما به شخص مسلمان بده، نه خیر. به هر حال حالا در شرکتی که کار بکنید افرادی هستن که با شما کار میکنن، شاید مسلمان نباشن، همسایه‌هاتون شاید مسلمان نباشن و آدمای خوب باشن، شاید این یک وسیله باشه برای اینکه اونها رو دعوت کنید به مطالعه درباره دین اسلام، تا اینکه بدونن این دینی است که به هر حال دینی است که به همدیگه کمک میکنن، با همدیگه رفت آمد دارن، ارتباط دارن، تقدیر دارن از هر اقوامی، از هر شخصی که این چیز داشته باشه. پس اینطور نیست که این محصور هست و مثل زکات واجب که بگیم فقط به مسلمان ده. اون زکات واجب هم باز قسمتی هست که انسان میتونه به هر حال برای به دست آوردن دلها این قسمتی رو خرج کنه برای افرادی که بهشون امید بره اسلام بیارن، بهشون امید بره که دفع شر کنن از مسلمانان. به هر حال حالا نمیخوایم وارد این مسائل اقسام مال زکات بشیم، اما بازم اونجا امکانش هست که به افرادی به هر حال داده بشه که برای مسلمانان سودی داشته باشن، برای خود شما، برای اون جامعه که دارن زندگی میکنن سودی داشته باشن. در اونجا میشه به هر حال به اونها پرداخت کرد و به اونها داد. پس جایز هست، میتونید که گوشت قربانی به اونها هم بدید و همچنان که خداوند در آیه میفرماید که لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلونكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. خداوند شما را نهی نمیکنه از اون کسانی که با شما در حال جنگ نیستن به خاطر دین و عقیدهتون و همچنین اونها سبب اخراج شما نشدن از شهرتون. به هر حال حالا شما میتونید، پس من نمیکنه، نهی نمیکنه خداوند از اینکه به اونها نیکی کنید. ببینید خداوند نهی نمیکنه شما از اینکه بهشون نیکی کنید، بهشون خوبی کنید و عمل بر انجام بدید در مقابل اونها. خداوند افرادی که نیکوکار هستند رو چیه؟
دوست می‌داره. یعنی داره من و شما رو ترغیب میکنه، تشویق میکنه که ولو اگر ایمان هم نداشته باشن، مسلمان نباشن، ما اونها رو چیکار کنیم؟ بهشون نیکی کنیم، بهشون در هدایامون، در نحوه صحبت‌هامون، نحوه برخوردمون اونها رو به هر حال بهشون احترام بذاریم تا اینکه اونها مورد تأثیر واقع بشن و مؤثر بشن از حرکت شما، از ادب شما، من و شما، تا متأثر بشن و به مطالعه درباره دین اسلام بپردازن. اینجاست که پس نگیم که حالا این صحیح هست یا صحیح نیست. آیا کسی که غسل کرده باشه، یعنی با که وضو فراموش کرده وضو بگیره، آیا با این وضو میشه نماز خوند؟ ببینید یک مسئله هست که شاید میشه گفت که قریب بر اون هست که حالا کسی 2 تا غسل برش واجب بود. کسی که حالا غسل کرده، غسل یعنی رفع حدث اکبر، بنا به اصطلاح به هر حال فقها این که اون مانعی که بزرگتره غسل داره اون رو از بین میبره و برطرف میکنه. یعنی ببین وضو عامل بیوضویی را داره از بین میبره، شما میتونید باش نماز بخونید. غسل عامل به هر حال طهارت اکبر، درسته، اون رو داره از بین میبره. پس و همچنین در فعلی که ما اگر درش نگاه کنید، در شستن غسل یعنی تمام اندام هست و من جمله اعضای وضو. وضو قسمتی از بدن درش شستشو مورد به هر حال قرار میگیره، درسته، مثلا صورت و 2 دست و اینا و پا. اما غسل خود بدن، اندام به طور کلی درش مغسول میشه و شسته میشه. اینجاست که اعضای وضو در اعضای غسل چیه؟ داخل هست و اینجاست که شسته میشه اتوماتیک. وقتی که انسان میخواد غسل بداره، طبیعی است که اعضایی که وضو در شسته میشه اونجا هم شسته میشه. اینجاست که فقها گفتن که اگر غسل واجب باشه، پس وضو هم به جا میاد، زیرا که شما رفع حدث کردین، نیتتون این بوده، نیتتون رفع حدث واجب بوده و این وضو شامل میشه. پس وضو هم شما اینجا دارید و بر اساس اون، ولو اینکه شما نیت وضو رو نداشته باشین، پس غسلتون صحیح هست و درست هست و وضو هم خواهید داشت. و اگر انسان به هر حال وضو هم در مذهب شافعی این که 2 واجب جدا از هم هست و این انسان میباید هر دو متذکر باشه تا اینکه وضوش درست باشه. اما به هر حال خیلی از فقها بر اینن که همون غسل کردن واجب جای وضو رو خواهد گرفت، چنانچه به هر حال در سوالات اومده بود و صحیح هست و شک و تردیدی هم نکنید در این باره. انشاءالله ظاهراً وقتمون به پایان رسیده و در آخر همه شما رو به خداوند بزرگ بسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.